مر آدم على نبينا وآله وعليه السلام بكربلاء وعثر في الموضع الذي قتل فيه الحسين صلوات الله عليه حتى سال الدم من رجله. سال عربی نه اینکه چند تا قطره خون در آمد، جاری شد. این زخم بزرگ برداشت باشه. و سأل ربه عن ذلك. خود این روایت ها بحار غیر بحار داره مفصل. من یه تیکه که شاهدم عرض میکنم. و سأل ربه عن ذلك. آدم عرض خدا چی شده؟ چرا اینجا زمین صافه؟ چرا افتادم پام اینجور خون سیلان پیدا کرده ازش؟ و اوحى الله الیه یقتل فی هذه الارض ولدك الحسین صلوات الله علیه ظلما فسال دمك موافقة لدمه.